مواد لازم برای سبزی پلو: برنج 2 پیمانه، سبزی پلویی شامل گشنیز، جعفری، تره و یا پیازچه، شوید به مقدار بیشتر، کمی نعنا و کمی شنبلیله، همگی 1 پیمانه، سیر رنده شده 1/8 پیمانه، برگ کاهو 4 تا 5 عدد. مواد لازم برای ماهی: فیله ماهی، از هر نوع ماهی میتونید استفاده کنید، روغن زیتون 30 میلی لیتر و یا 1/8 پیمانه، سیر رنده شده 4 حبه، زنجبیل تازه رنده شده 1 قاشق غذاخوری و یا میتونید از پودر زنجبیل 1 قاشق چایخوری استفاده کنید، آب لیمو 30 میلی لیتر و یا 1/8 پیمانه، پودر زردچوبه 1 قاشق چایخوری، پودر فلفل سیاه 1 قاشق چایخوری. مواد لازم برای کوکو سبزی: سبزی پلویی 1 پیمانه، کاهوی خرد شده 1 پیمانه، 3 عدد تخم مرغ، آرد معمولی 1 قاشق غذاخوری، پودر فلفل سیاه 1/2 قاشق چایخوری، سیر رنده شده 1 حبه، زرشک 1 قاشق غذاخوری اختیاری هستش، گردوی کوبیده شده 1 قاشق غذاخوری اختیاری هستش. برای سبزی پلومون دوستان، من 2 پیمانه برنج رو شستم، با آب گرم پوشوندم روشو، به اندازه 1 قاشق غذاخوری نمک میریزم، مخلوط میکنم و اینو برای 1 ساعت الی 2 ساعت بستگی به نوع برنجمون میذاریم که کنار بمونه. دوستان برای درست کردن کوکو سبزیمون از سبزی خشک من استفاده میکنم، هیچ فرقی نداره، شما میتونید از سبزی تازه هم استفاده بکنید. همچنین من از برگ کاهو تازه هم استفاده میکنم که مزه کوکو سبزی رو خیلی خوشمزه تر میکنه. حدود 1 پیمانه برگ ریز شده کاهو من دارم که اضافه میکنم به سبزی خشکم. شما میتونید برگ کاهوتون رو ریزتر هم بکنید، این کاملا سلیقه‌ای هستش. تخم مرغ رو اضافه میکنیم، آردمون رو اضافه میکنیم، 1 عدد حب سیر رو رنده میکنیم که اگر دوست داشته باشید میتونید این کار بکنید، اگر نمیتونید اضافه نکنید. فلفل سیاه رو اضافه میکنیم. دوستان اضافه کردن زرشک و گردو خرد شده کاملا سلیقه‌ای هستش، اگر دوست داشته باشید میتونید اضافه کنید. من اضافه میکنم، حدود 1 قاشق غذاخوری زرشک اضافه میکنم و 1 قاشق غذاخوری گردو خرد شده اضافه میکنم. دوستان خوبی کوکو سبزی اینه که اگر مایه‌تون زیادی سفت شد شما میتونید 1 عدد تخم مرغ دیگه اضافه کنید، ولی سعی نکنید در مرحله اول زیادی تخم مرغ اضافه کنید چون ممکنه مایه زیادی شل بشه. و من الان 2 تا تخم مرغ اضافه کردم، اگر نیاز بود و دیدم که احتیاج داره 1 دونه دیگه اضافه میکنم. نمک رو به میزان لازم اضافه کنیم و تمام مواد رو با هم مخلوط کنیم. به شخصه کوکو سبزی رو دوست دارم کاملا ساده درست بشه، خیلی مزه‌ش رو بیشتر میپسندم تا اینکه بخوام جوش شیرین و یا مواد عجیب غریب دیگه بهش اضافه بکنم. از نظر من کوکو سبزی با مواد ساده خودش خوشمزه ترین مزه رو داره. خب دوستان همونطور که میبینید مایه من احتیاج به 1 عدد دیگه تخم مرغ داره، من در اینجا 1 عدد دیگه تخم مرغ اضافه میکنم. مایه کوکو سبزی باید مقداری از این روون تر باشه. برای این تخم مرغ مقدار کمی نمک اضافه میکنم و مخلوط میکنم. دوستان من با این مایه کوکو سبزی کاملا اوکی هستم. از نظر من نه خیلی سفته نه خیلی شل، ولی شما میتونید بازم 1 تخم مرغ دیگه اضافه بکنید و روونترش بکنید، هیچ فرقی نداره. ولی به نظر من این مایه الان کاملا عالیه، چون اگه تخم مرغش یه مقدار زیادتر بشه و روونتر بشه ممکنه کوکو سبزیتون بغلاش زیادی سفید بشه، به خاطر سفیدی تخم مرغ کف بکنه و زیاد شکل قشنگی به خودش نگیره. در این مرحله نوبت سرخ کردن کوکو هستش. دوستان برای سرخ کردن کوکو سبزی یه مقدار از حد بیشتر روغن بریزید که کوکوتون رو واقعا خوشمزه تر میکنه. نه اینکه خیلی روغن بریزید، ولی انقدر روغن بریزید که سطح مایتابه با یه لایه روغن کاملا پر بشه. در حین سرخ شدن کوکو ممکنه نیاز باشه یه مقدار از بغلای کوکو روغن بهش اضافه بشه که حتما این کار رو میکنیم. اجازه بدید
روغن کوکو کاملا داغ بشه و بعد مایه کوکو رو اضافه میکنیم و بعد شعله‌مون رو کم میکنیم. یعنی اول شعله یه مقدار زیاده، روغن کاملا داغ میشه، مایه رو که اضافه کردیم شعله رو کم میکنیم. دوستان نکته مهم دیگه این هستش که زمانی که میخواین مایه کوکو رو داخل روغن بریزید با چنگال قشنگ هم بزنید و بعد دوباره بریزید. این یه نکته مهمی هستش که کوکوتون رو خیلی سرخ شدنش رو بهتر و شکیل تر میکنه. دوستان روغن من به اندازه کافی داغ شده. من مایه کوکومو یه هم میزنم و منتقل میکنم به تابه. سعی بکنید سریع اینو فرم بدید که تا خودشو نگرفته یه فرم گردی یا فرم مد نظری رو که میخواین ایجاد بشه، چون روغن داغ هستش این سریع فرم میگیره. به هر حال اگه مایتون یک مقدار شلتر باشه کارتون راحت تره، ولی به این شکل خوشمزه تر میشه کوکوتون. دوستان در این مرحله شعله رو کم میکنیم، در تابه رو میذاریم و اجازه میدیم که یک طرف کوکو طلایی بشه. دوستان در حین پخت کوکومون کوکو رو چک میکنیم. یه طرف کوکوی من طلایی شده. در اینجا دوستان کوکوتون رو برش بدید. من یعنی به شکل دلخواهتون میتونید برش بدید. من کوکو رو این دفعه به صورت متفاوتی میخوام برش بدم. در این مرحله میبینید که روغن کاملا کشیده شده. ما مقداری روغن از دور تابه به کوکو اضافه میکنیم و کوکوهامون اگر طلایی شده برمیگردونیم. برای سرخ شدن طرف دیگه کوکو نیازی به گذاشتن در تابه نیست. با شعله کم اجازه بدید آروم آروم اون طرفش کاملا طلایی بشه و بعد آماده سرو هستش. دوستان دو طرف کوکو سبزی کاملا طلایی شده و این کوکو سبزی بسیار کریسپی هستش از بیرون و از داخل نرم و خوشمزه هستش. خب کوکو سبزی رو از روی حرارت در می‌داریم و میریم برای سرخ کردن ماهی‌ها. دوستان برای درست کردن ماهی سبزی پلو که به روش سرخ کردن انجام میدیم یه سس خوشمزه هستش که میخوام اینجا خیلی ساده درست کنم. اول سس ماهی رو درست میکنیم. یه سس ساده و فوق العاده خوشمزه و خوش‌طعم هستش که به نظر من این مدل درست کردن ماهی خوشمزه ترین روش سرخ کردن ماهی برای سبزی پلو هستش که کاملا بوی ذوق ماهی رو از بین میبره و هر نوع ماهی رو میتونید با این روش سرخ بکنید. برای درست کردن سس ماهی تمام موادمون رو با هم مخلوط میکنیم. روغن زیتون رو اضافه میکنیم، آب لیمو رو اضافه میکنیم، زنجبیل رنده شده، سیر رنده شده، پودر زردچوبه، پودر فلفل سیاه و تمام این مواد رو با هم مخلوط میکنیم. سسمون رو کنار میذاریم. برای آماده کردن ماهی روی یک دستمال کاغذی حوله‌ای ماهی‌ها رو میچینیم و کاملا ماهی‌ها رو خشک میکنیم و مطمئن میشیم که تر نباشن، یعنی آب اضافه‌ای نداشته باشن. سپس فیل ماهیاتون رو به روش ضربدری برش نه چندان عمیقی بدید. ماهی ها رو نمک بزنید. زیر و روی ماهی رو کاملا با نمک بپوشونید. سسی رو که درست کردیم روی ماهی ها ماساژ بدید و سعی بکنید داخل برشایی که به صورت ضربدری دادیم هم سس رو وارد بکنید. روی ماهی ها رو کاور بکنید. اجازه بدید نیم ساعت تا یک ساعت در فضای اتاق ماهی بمونه و استراحت کنه.
دوستان قبل از اینکه سبزی پلومون رو درست کنیم، چون من با سبزی خشک این کارو میکنم، میخواستم یه توضیح کوچولویی رو راجع به خیس کردن سبزی خشک بهتون بدم. برای انواع پلوها شما دو تا راه دارید. یا میتونید به صورت خشک سبزیتون رو لای پلو بدید که دم بکشه، هیچ مشکلی نداره، یا اینکه میتونید سبزیتون رو خیس بکنید از قبل. همیشه معمولا کاری که همه انجام میدن اینه که سبزی رو توی آب شناور میکنن، یه مقدار بمونه و بعد سبزی رو از روی آب میگیرن و استفاده میکنن، حالا یا سرخ میکنن یا پلو میذارن. ولی اگر سبزیتون خشک هستش و از جای مطمئن گرفتید و میدونید که هیچ ناخالصی و خاکی نداره، شما نیازی نیست که سبزی رو توی آب شناور بکنید. شما اگر مقداری آب انقدر به سبزی اضافه کنید که فقط سبزی تر بشه و شکل خیس پیدا بکنه، نه اینکه کاملا روی آب شناور بشه، کافی هستش. هم برای دادن لای پلو و هم برای سرخ کردن بسیار راحت تر هستش. من در حال حاضر میخوام سبزیم رو خیس بکنم، فقط تا اونجایی که سبزی خودش خیس بشه و آب اضافه ای نداشته باشه. گرچه وقتی سبزی خیس میشه ریختنش لابلای پلو ممکنه مقداری سخت‌تر باشه، ولی باز هم این یه آپشن اختیاری هست. شما میتونید خشک و یا تر این کار رو انجام بدین. این راه برای سرخ کردن سبزیتون بسیار عالی هستش. شما داخل تابه‌ای که میخواین سبزیتون رو سرخ بکنید، سبزیتون رو به این شکل تر میکنید و حرارت رو روشن میکنید. وقتی سبزی کاملا تر شد، روغن میریزید و سرخ میکنید. فوق‌العاده راحت تر و بهتر هستش. دوستان همونطور که میبینید سبزی من تر شده، یه مقدار بیشتر اگه بمونه بیشتر آب جذب میکنه و آماده هستش برای سبزی پلو. قابلمه مد نظرتون رو پر از آب بکنید و اجازه بدید جوش بیاد. بعد از اینکه آب به جوش اومد، یه قاشق غذاخوری نمک به آب اضافه کنید. آب برنجتون رو بگیرید و برنج رو به قابلمه اضافه کنید. با همون حرارت بالا بدون اینکه در قابلمه رو بذارید، اجازه بدید برنج نیم پز بشه. این زمان بستگی به نوع برنجتون و اینکه چقدر برنج خیس خورده داره، باید برنجتون رو چک بکنید و زمانی که راحت از وسط جدا شد، اون زمانی هستش که باید آبکش بکنید. من فکر میکنم بین 5 تا 10 دقیقه برای برنج من کافی باشه. دوستان بعد از 5 دقیقه برنج من تقریبا نیم پز شده. من چک میکنم آماده هستش. برنجمون رو آبکش میکنیم. دوستان بعد از اینکه برنج رو آبکش کردیم، یا ما میتونیم برنج رو لایه لایه تو قابلمه بچینیم و لایه لایه سبزیمون رو بریزیم، و یا اینکه مثل من میتونید اول سبزیتون رو مخلوط کنید و بعد برنج رو بریزید. چون من سبزیمو با مقداری آب مخلوط کردم، برای من بهتره که برنجم رو اول با سبزی مخلوط بکنم. در ضمن من سیر رنده کردم حدود 1/8 پیمانه که این رو هم با برنجم مخلوط میکنم که بسیار سبزی پلو رو خوشمزه تر میکنه. اگر دوست داشتید میتونید اضافه کنید، اگر نه که میتونید اضافه نکنید. همچنین مقداری نمک اضافه میکنم، نه خیلی زیاد، فقط برای اینکه طعم بگیره و احیانا برنج بی نمک نشه، و برنج رو مخلوط میکنیم. دوستان برنج کاملا با سبزیجات مخلوط شد. الان زمان ترانسفر کردن برنج داخل قابلمه مورد نظر هستش. از ته‌دیگ کاهو استفاده میکنیم. دقت کنید که کاهوتون کاملا خشک باشه و کاهو رو ته قابلمه بچینید. و برنجمون رو داخل قابلمه میریزیم. برنج رو از دور بالا بیارید و چند تا حفره داخل برنج ایجاد بکنید. برای بهتر دم کشیدن روی برنجتون رو مقداری روغن بدید. دور قابلمه رو تقریبا به اندازه نصف استکان آب جوش بریزید
از زعفران دم شده وسط برنجتون بدید. میتونید الانم ندید و زمانی که برنجتون دم کشید مقداری با زعفران جداگانه مخلوط کنید، ولی به این شکل بهتره که زعفران کاملا دم میکشه با برنج. دم کنی بذارید و برنج رو با حرارت بالا بذارید تا بخارش در بیاد، حدود 5 الی 10 دقیقه، و بعد از اون حرارت رو کم بکنید و اجازه بدید کاملا دم بکشه. دوستان بعد از 1 ساعت که ماهی ها استراحت کردن، نوبت سرخ کردنشون هستش. توی تابه با روغن سرخشون میکنیم. قسمتی رو که ضرب در کردیم به صورت برعکس داخل تابه میذاریم و سرخ میکنیم.